بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب دارم خدمت آقا امام زمان و همه شما همراهان کانال متائل. من سید حسینم و خیلی خوش اومدید به کانال متائل. مبحثی که امروز میخوام در موردش حرف بزنم مبحث آینه هاست. تا حالا به این فکر کردید چرا در تمام فرهنگ‌های دنیا آینه فقط یه وسیله برای دیدن چهره نبوده؟ اصلا ما در مورد خود آینه همونطور که استاد عزیز گفتن، هر جا که هستن هم سلام عرض میکنم خدمتشون، هم آرزوی سلامتی دارم برشون. همونطور که توی ویدیویی که ساخته بودن گفته میشه که آینه اون رویه ساختش طوری بوده که اصلا دنیای انسانی دخیل نبوده، یعنی انسان‌ها تکنولوژی ساخت اون و اون راه و روش ساخت اون از موجودات ماورایی یاد گرفتن. اوایل زمانی که انسان میخواست خودش رو ببینه، این امتیاز در دست پادشاهان بوده، در دست اون حالا افرادی که درباری بوده. مردم چهره خودشون رو توی حالا سطح برکه، سطح یک دریاچه، هر چیزی مثل اون میدیدن، چون که آب انعکاس داشته و راحت میتونستن خودشون رو، حالا نه به راحتی که آینه هست، ولی به هر حال میتونستن یه شمایی از خودشون ببینن. و در کل گفته میشد که موجودات ماورایی برای اینکه راحت‌تر بتونن از طریق آینه ورود کنن به دنیای انسانی، این تکنولوژی ساخت آینه رو یاد دادن به انسان‌ها. در حال حاضر همونطور که میدونید خیلی از افراد به این اعتقاد دارن که در منزل دو تا آینه نباید روبروی همدیگه باشه، یا ما اصلا پدر مادر بزرگ هامون رسمشون بود که مثلا شب که میخواستن بخوابن آینه رو یه پارچه سفیدی مینداختن، یا معمولا از این درای چوبی داشت، آینه رو تایمی که میخواستن بخوابن آینه رو میبستن و میخوابیدن. خب این عقیده رو داشتن که آینه میتونه رابطی بشه، یا به قول خودمون حالا متافیزیکیش یک پورتالی بشه، یک دریچه‌ای بشه به یک دنیای دیگری. خیلی ها هنوزم زمانی که مثلا تو یک اتاق یک شخص در حال احتضار هست و داره از دنیا میره، این عقیده رو دارن که اگر آینه توی اون اتاق باشه، اون آینه رو با یک پارچه سفیدی میپوشونن. و این نقطه مقابلش هم هست، یعنی افرادی که با شیطان دست دوستی دادن، حال به قول خودمون آمیانش تو تیم شیطان هستن، قبل از مرگشون حتما این درخواست رو دارن از نزدیکانشون که یه آینه پیششون باشه. حالا طبیعتا به نظر من، نظر خودمه، احتمالاً میخوان اون کالبدی که فروختن، چون اصل روح رو که ما میدونیم نمیتونن بفروشن، چون که از خود خدا داخلشه و اصلا اون میره در عالم بالا، و درخواست اینو دارن که کالبدشون از طریق اون آینه، حالا با اون یک سری موجوداتی که هستن و قطعا تو طول زندگی باش با اون موجودات پیمانهایی بسته بودن، حین مرگ از طریق اون آینه که بالا سرش میذارن این کالبد منتقل بشه به اون دنیایی که میخواد. اگه اجازه بدید یه ذره برگردیم عقب‌تر، به جایی که شیشه به شکل امروزی نبود و آینه به شکل امروزی نبود و حالا هر سطح صیقلی دیگه‌ای، و انسان برای اینکه خودش رو ببینه گفتیم که خودش رو در سطح آب میدید. و خب تصور کنید یک شخصی، یک انسان قدیمی، یک انسان باستانی مواجه میشه با اون لحظه‌ای که خودش رو داره در یک برکه میبینه و براش واقعا جالبه و خیلی براش حیرت انگیزه. به همین دلیله که از باستان حالا گفته میشه که تاریخچه اومدن آینه روی زمین از زمان شیمنها بوده. شیمنها گروهی بودن که حالا بعضی ربطشون میدن به زمان زرتشت ها. من دیدم توی سری کتب نوشتن در مورد زرتشت ها، ولی به نظر خودم قبل تره. حالا یه سرچ کوچیکی که من کردم، قبلتر بودن شیمنها و افرادی بودن که بعضا میشه گفت دو طیف انسان بودن، یعنی هم نور بودن، هم یک دسته ازشون تاریکی کار میکردن. اونایی که نور بودن کارهای درمانی انجام میدادن، کلا رابط بین، حالا گفته میشه که یه چیز مثل مدیوم خودمون، ولی خود نه به این مفهوم، یک کمتر خفیفتر، و کار درمان انجام میدادن، میتونستن ارتباط بگیرن با عالم ارواح و میتونستن بیماری ها رو درمان کنن. طرف مقابلشون سمت تاریکیشون افرادی بودن که میتونستن بیماری تولید کنن و میتونستن که
هر آن چیزی که به نور هست رو و مربوط به نور هست رو غلبه کنن و دشمنش باشن. اکثر این شیمن ها در اطراف رودخانه ها، در اطراف دریاها، دریاچه ها و برکا زندگی میکردن و آتیش درست میکردن و مراسمات خودشون اطراف آب و اطراف اون آتیشی که برپا میکردن شبانه برگزار میکردن و به این تصور بودن که آب باعث میشه که اونا بتونن ارتباط بگیرن با لایه‌های دیگه، عالم‌های دیگه. یکی از تفکراتی که خیلی رایج بود بین این شیمن‌ها یا حالا اون انسان‌های باستان این بود که در هیچ صورتی اجازه نمیدادن آینه بشکنه و حتی تو همین الان هم این تصور و این تفکر هست که میگن اجازه نده آینه بشکنه یا نمیدونم آینه اگر بشکنه سر اون رو دور بندازید و ریز ریزتر کنید و حالا همون سطح زباله خودمون بندازید، به این دلیل که به این تصور بودن و هستن که بدشانسی میاره. حالا این بدشانسی آوردن از کجا میاد؟ اونا اعتقاد داشتن که آینه فقط تصویری از ظاهر انسان رو نشون نمیده، بلکه مقداری از انرژی، مقداری از وجود، مقداری از اون لحظاتی که اون انسان با انرژیش داره ثبت میکنه رو در خودش ذخیره میکنه و هر باری که انسان جلو آینه قرار میگیره قطعی از خودش رو در اون آینه قرار میده. به همین دلیل بوده که بر این تفکر بودن که اصلا نباید شکسته بشه آینه و اگر آینه شکسته میشده یه جورایی اینو باعث بدیومنی، اینو باعث هدر رفت انرژی یا باعث هر آن چیزی که به بدی ازش یاد میشه و هیچ موقع اجازه نمیدادن که اگر اون آینه‌ای که مثلا یه تایمی توی خونه زندگیشون بوده و ازش استفاده میکردن اگر شکست، اینا مثل جونشون مراقبت میکردن، اصلا نمیذاشتن دست کسی برسه یا یک سری بر این عقیده بودن که اونو تیکه تیکه تر میکردن همونطور که گفتیم و مینداختن حالا یه جایی که دور از دسترس بقیه انسان ها باشه، چون که بر این تفکر بودن که اگه این دست کسی بیفته میتونه تاثیرات بدی رو زندگی اون شخص بذاره، چرا که اون آینه حاوی انرژی، حاوی نمیدونم بخشی از روح، بخشی از جان اون فرده. برای همین خیلی این مبحث شکسته شدن آینه براشون مهم بوده و اصلا اجازه این کار رو نمیدادن. یکی از مواردی که انسان باستان به اون اعتقاد داشته این بوده که دو آینه رو اگر روبروی هم قرار بدند میتونن ورود کنن به دنیای انعکاس ها، به دنیای عجیبی که بهش میگفتن تونل بی‌نهایت، به این معنی که هیچ موقع این تصویر جلوی دو آینه هیچ موقع تکراری نمی شده و انگار هزار بار این تصاویر داشته تکرار می شده و اون انرژی اون زمان، انرژی اون لحظه رو در خودش جای می داده و این اعتقاد رو داشتن که اگر کسی قرار بگیره بین دو آینه یا روبروی هم و نگاه کنه در یک آینه، دچار سردرد، دچار حالتهای بد، به یه حالتی مثلا برسه که انگار متوجه گذر زمان نشه، یه حالت خلسه به قول خودمون، ولی نه حالا اون خلسه که در مراقبه ما به اون میرسیم، نه یه خلسه دیگه که اصلا انگار طرف مسخ میشه و دوچار اون انرژی های بین دو آینه دست و پاگیر میشه انگار و اونو یک دروازه میدونستن، دروازه برای عبور از دنیای انسانی به دنیای دیگه. ما مواردی داشتیم و دیدیم که مثلا خیلی از درگیری های ماورایی، حالا دوستان پیام میدن یا بچه ها پیام میدن، مثلا طرف یک مدت زیادی جلوی آینه گریه میکرده یا یک کاری میکرده، یک کار ماورایی میکرده. حتی ما احضاراتی داریم، مثلا دختر خانومی بوده روی آینه با رژ لب می نوشته و چک شده، متوجه شده، مثلا استاد متوجه شدن که احضار شده، این کاری که انجام داده یک موجودی احضار شده روی آینه، حالا هر چیزی، چه به شوخی چه به حالا قصد و نیتی، و باعث شده که موجودی احضار بشه و این شخص بعد یه مدت حال خرابی، نمیدونم حاله میدیده بین خواب و بیداری، خوابای بد میدیده و تأثیراتی بوده که آینه میذاشته و
حتی یه خاطره حتما شنیدید دیگه از استاد، گفتن یه شخصی جلوی آینه کارهای رزمی انجام میداده، یا حتی یه تایمی بوده که خیلی عصبی بوده طرف، از روی عصبانیت یک مشتی میزنه به آینه و میخوره تو صورت یه حالا جن بیچاره اون بنده خدا هم. و خیلی خیلی خانواده اون جن، بالاخره جن هم پدر داره مادر داره خانواده داره، خیلی اون جن این آدم رو اذیت میکرده، مثلا تایم زیادی طرف نمیدونسته چشه و اصلا احتمال اینو نمیداده که اون مشتی که زده تو آینه باعث شده که اصلا یه موجودی آسیب ببینه. خیلی آینه مهم هست، کارهایی که ما انجام میدیم جلو آینه از اون مهمتره و اینکه چجوری از آینه مراقبت بشه. قسمت اصلی الان هدفی که من برای ساخت این ویدیو داشتم از الان میخوام بگمش و اون مفهومیه که ما اون مفهوم رو میشناسیم به نام آینه های سیاه. حالا آینه های سیاه چی هند؟ ما تا اینجای صحبتامون فهمیدیم که آینه یا هر سطح انعکاس دهنده‌ای توانایی اینو داره که انرژی ها رو در خودش ثبت کنه، انرژی زمان، انرژی مکان، اون انرژی حالی که داریم اون لحظه جلو آینه، و میتونه به قول خودمون یه مموری باشه، یک رم باشه برای ثبت دیتا هایی که ما داریم انتقال میدیم در اون لحظه از انرژی خودمون. آینه سیاه گفته میشه که جادوگران بزرگ این آینه سیاه رو ساختن، حالا نه اینکه صرفا سطحش سیاه باشه، یعنی آینه که برای کارهای سیاه و کارهای در خدمت تاریکی انجام میشه. و ما میدونیم که در عالم ماورا دو گوی قرار دارند و دو گوی وجود دارند که در دنیای سایه ها قرار دارند، که حالا استاد در مورد دنیای سایه ها قبلا حرف زدن و ویدیو ساختن. و حالا اون بزرگان دنیای تاریکی، اون اشخاصی که هستن که حالا نمیخوام اسم ببرم، در دنیای تاریکی از طریق این گوی میتونن به هر آینه در دنیای انسانی دریچه بزنن، پورتال بزنن، حالا پورتال کوچیک‌تر، دریچه بزنن و اتفاقات اون خونه، اگر خونه باشه که حصار ضعیفی داشته باشه، اگر افرادی تو اون خونه باشن که دچار سیاهی باشن، به راحتی اون شخص از دنیای سایه ها میتونه دست پیدا کنه به هر آن چیزی که در آینه اون خونه هست. یه مثال ساده تری که بخوام برای درک این قضیه بزنم، تصور کنید رفتی داخل یک کوهی، یک سیزده دری، آخر هفته، هر چیزی، و مثلا به قول خودمون داد میزنید جلو کوه، صدایی میزنید. این پژواک صدا بعد از یه تایمی که مثلا برمیگرده این دیگه سکوت میکنه و دیگه صدایی نمیشنوی. آینه هم همینطوریه، این صدا هیچ موقع قطع نمیشه، صدا در عالم میمونه و از بین نمیره و به صورت انرژی در جهان، در کیهان و در هوش کیهانی ثبت میشه. این آینه هم خصوصیت مشابه دارن، یعنی هر اتفاقی که جلوی آینه میفته اون هم در آینه ها ثبت میشه. در زمان قدیم و حتی همین الان جادوگران از این قضیه، حالا چه تو ماورا چه در دنیای انسانی، جادوگران از این قضیه دارن استفاده میکنن، از همین انرژی آینه و اون دیتا هایی که در آینه ذخیره میشه. اما مورد مهم و اصل موردی که میخواستم تو این ویدیو بهش اشاره کنم اینه، ما شبانه روز آیا دقت کردید که چقدر به اجسامی نگاه میکنیم که خصوصیت شبیه آینه دارن، مثل گوشی موبایل، مثل صفحه لپتاپمون، مثل مانیتور کامپیوترمون، هر چیز دیگه، مثل LCD تلویزیون، حتی صفحه تلویزیون، اون چیزهایی که خودمون رو در اون میتونیم ببینیم و اینها هم به قول معروف یک نوع آینه سیاه حساب میشن و واقعا آینه سیاه هم هستن، چرا که ما اطلاعاتمون و اون لحظاتی که داریم ثبت میشه در این زمانه‌ای که واقعا آخر از زمانه و یک سری فیلم هایی پخش میشه، یک سری ویدیوهایی، یک سری صوت‌های، موزیک‌های پخش میشه و یک سری کدهای داخلشه و ما اصلا خبر نداریم چیه و اون کدها به قول خودمون با تصویر ما مخلوط میشه جلوی اون دوربین، جلوی اون LCD، جلوی اون تلویزیون، هر چیزی،
حتی جلو موبایل، اکسپلور اینستاگرام، اکسپلور یوتیوب، هر چیز دیگه مثل اون. بخوایم بهتر نگاه کنیم انگار ما یک پورتالی داریم، مثلا گوشی، که این پورتال هم خاصیت انعکاس داره هم سیاه رنگه و داخل آینه سیاه همه چیز برای دعوت وجود داره. همه چیز یعنی چی؟ از وردها گرفته شده، کدهای ماورایی، اون موزیک هایی که پخش میشه و احتمال داره یک سری اتفاقات ماورایی برای ما بیفته، چون عملا تصویر ما در اون آینه سیاه که به عنوان گوشیه ثبت بشه و کاملا روبروی صورت ما قرار داره. در گذشته بیمارانی که مشکلات روانی داشتن رو یکی از راه‌های درمانشون بر این عقیده بودن که یه آینه میذاشتن جلوش و میگفتن مثلا این شخصی که حالا به قول خودمون شیزوفرنه، هر چیزی که هست، مشکل روانی داره، اینو یک موجودی داره اذیت میکنه و به قول خودمون حالا یک موجودی تو جلدشه، حالا منظور همون اتصال دیگه، به بند اتصال. و میگفتن اگر یک تایمی این آینه جلوی این شخص باشه، اون موجود از طریق آینه میره و از وجود این شخص خارج میشه. حالا شما تصور کنید ما در کل روز یک آینه سیاه مثل گوشی، لپتاپ، هر چیز دیگه‌ای جلو رومونه و هر لحظه میتونه یک دعوتی باشه، میتونه یک اتفاقی برای ما صورت بگیره. در ادامه اون صحبتم که در مورد آینه سیاه و اون گوشی و موبایل و لپتاپ یا LCD تلویزیون، هر چیزی که بود، ما یک مفهومی داریم به نام سابلیمینال مسیج. این سابلیمینال مسیج یا پیام‌های مخفی ذهنی پیام‌هایی هستن و کدهایی هستن که بدون هیچ بدون هیچ عامل بازدارنده‌ای ناخودآگاه وارد ناخودآگاه ما میشن، وارد وجود ما میشن. یعنی ما اصلا نمیدونیم این موزیکی که داره از یوتیوب پخش میشه، از این اینستاگرام داره پخش میشه، از هر جای دیگه، هر پلتفرم دیگه پخش میشه، ما اصلا احساس خطری نداریم نسبت بهش و هیچ گارد و شیلدی نداریم جلوش، هیچ احساس خطری نداریم و اصلا نمیدونیم که چیز بدیه و اون باعث میشه یک سری دستورات پنهان از طریق کانال‌های صوتی و تصویری ما که چشم و گوش میشه یا حتی انرژی ما وارد بدن ما بشه و وارد حاله بشه. حالا اون شخصی که داره این محتوا رو میسازه یا داره این کار رو انجام میده، اون شخص میتونه از طریق همین آینه سیاه که میشه همون گوشی یا هر چیز دیگه ای، میتونه اون پیام ها، اون کد هایی که مد نظرش هست رو در اون این آینه سیاه که به عنوان یه پورتاله وارد بدن ما کنه و اون حالا اهدافی که داره جلو ببره و در بلند مدت روی رفتار، روی عقیده، روی اصلا اخلاق جمعی یک فرهنگ یک مملکت، اخلاق جمعی یک شهری، یک استانی، یک کشوری، یک منطقه حتی بتونن به راحتی تأثیر بذارن و اصلا متوجه نشن. یا به خودت بیای بگی ببین مثلا 15 سال پیش، 20 سال پیش اصلا فرهنگ یه چیز دیگه ای بود، الان همه چیز تغییر کرده و واقعا هر کسی داره ساز خودش رو میزنه و در مجموع همه پیرو اون رفتار جمعی هستن، یعنی رفتاری که غالب شده بر جامعه و همه اینها هم بازخورد اون به قول معروف انرژی هایی که به سمت ما ساطع شده از طریق همین فضای مجازی و چیزهای شبیه اون. یکی از نشونه های این که موجودات سایه و یا حالا موجوداتی که از بعد سایه ها هستن یا موجودات به قول خودمون نیابتیشون هستن، اونایی که برای اونا کار میکنن، یکی از ببخشید موجوداتش اینه که من زبونم ویلچر میخواد، معذرت میخوام. یکی از نشونهاش اینه که همیشه حس میکنیم یه کسی ما رو نگاه میکنه، یا در حالت ماورایی یا در حالت همین دوربین گوشی، و همیشه حس میکنیم در حال رصد شدن هستیم، در حال این هستیم که هر چیز شخصی ما احتمال داره از طریق این یه دیتایی به قول خودمون درز کنه یا اشخاص دیگه‌ای متوجه اون کارهایی که ما در زندگیمون انجام میدیم بشن. من این ویدیو رو کلاً چون امروز خودم یه جوره متوجه این قضیه شدم، سعی کردم این ویدیو رو بسازم و حالا اون آگاهی که از این موضوع به دست آوردم و باهاتون به اشتراک بذارم
و درخواستی که ازتون دارم، اولا حالا در مورد همون گوشی و هر چیز دیگه ای، حالا یک سری تنظیماتی داره، یه ذره آیتی صحبت کنم، یک سری تنظیماتی داره گوشیاتون، اونا رو میتونید به راحتی دسترسی ها رو بگیرید و اجازه ندید که به انرژیتون دست پیدا کنن. صرفاً این نیست که این گوشی منه و روبروی منه و احتمال داره دیده بشم، من مگه چی کار میکنم؟ موضوع این انرژیه، موضوع این بخشی از وجود مایی که میتونن باش کار انجام بدن، میتونن باش یک فرکانسی منتقل کنن و یک تأثیرات روی ما بذارن. میتونید جلوشو بگیرید با همون تنظیمات دسترسی و هر چیزی که در مورد اپلیکیشن هاتون هست میتونید انجام بدید. این بعد دنیای انسانیش، یعنی بعد فیزیکیش، و در بعد متافیزیکی همون مراقبت هایی که گفته شده باید در مورد آینه انجام بدید. اگر آینه رو میخواید پاکسازی کنید، روی آینه رو فقط با گلاب، فقط سرکه، اصلا سرکه احتمال آسیب زدن داره، اعلام کنید، بغل آینه هستید، اعلام کنید که من میخوام حافظه آینه رو پاک کنم، اسپری گلاب بزنید و حالا دستوراتی که قبلا استاد دادن و حالا صلواتی اون حین بفرستید و آینه رو پاک کنید با یک دستمال سفیدی. میتونید پشت آینه با خودکار آبی یا آیت الکرسی بنویسید یا ناس و فلقی بنویسید و بگید که به اذن الهی من حافظه این آینه رو پاک کردم. و در مورد تأثیرات این قضایا، کل این حرفایی که تو ویدیو زدیم، تأثیراتش در صورتی روی ما اثر میکند و روی ما کارسازه که حاله بدن ما ضعیف باشه. همون کارهایی که گفته شده اگر شخص انجام بده، ذکر روزانه، همون تحسیب نفس و خودسازی به شکل درست، نه ادا، نه اینکه بقیه بگن من خودسازی دارم، ایشون خودسازی دارن تا تندیس بیارن به ما بدن. اصلا اینجوری نیست. واقعی باید باشه. اگر واقعی باشه اثر خواهد کرد و حالی بدن رو قوی خواهد کرد. اگه نباشه خود تظاهر اصلا فرکانس منفی داره. همین ذکر روزانه عالیه. طهارت بدن حتما باید باشه، اصلا چه شخص مسلمونه چه نیست. الان دیگه خدا رو شکر غسل به صورت علمیش هم که ثابت شده چقدر برای بدن مفیده. ذکر روزانه، تهذیب نفس، طهارت بدن، روزی اگه 30 تا 40 تا آیه قرآن بتونه کسی بخونه فوق العاده است. به شدت این انرژی فول و انرژی کامل رو انتقال میده به حاله بدن و باعث میشه که ما دوچار درگیری های از این دست نشیم. خیلی خیلی ممنونم ازتون تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. این چهره بد من، این صدای منو تحمل کردید. خیلی ممنونم ازتون. در پناه آقا امام زمان باشید. خیلی ممنونم که کانال رو دنبال میکنید. امیدوارم که همیشه در زندگیتون هر چیز دنیایی و ماورایی حتی میخواد بهش دست پیدا کنید در مسیر امام زمان و به نیت خوشنودی امام زمان و در مسیر بودن. در پناه آقا امیرالمومنین باشید. روز و روزگار بهتون خوش. یا علی مدد.